تو باید می شکستی، من شکستم، تو قانون شکستن را شکستی. که فرهنگ تاجیکستان نشناسه اصلا یعنی از تاریخ چیزی نمیدونه. Салому дуруди бепоён бардорони гиромӣ. Варкнет ман ин шахсияти аввал дидам, гуфтам ки ин мард аз Бадахшони Тоҷикистон аст. Аммо ин ҳамин бурут мо мегӯем, ки дар Тоҷикистон ман намедонам чӣ гуна дар ҷойҳои шумо мегӯянд. Риши сафед мегӯянд. خب ба ҳар ҳол ин гуна либоса ман дидам, гуфтам ки дақиқан ё ки тоҷикистонӣ ҳастанд, чунки аз Бадахшон ин гуна либосҳо мепӯшанд, хеле либоси қашанг аст. Инаш аз Самарқанду Бухорову Хуҷанду хулоса Суғд ҳаст ин гуна либоса пӯшидагӣ ҳастед, зераш зери либоси бадахшонӣ мо мегӯем. Хоб ба ҳар ҳол салому дуруди бепоён бародари гиромӣ, як номи шумо чист, шумо аз куҷо ҳастед ва имрӯз бо мо ҷашни забони модариро дар ин ҷо ҷашн мегиред. یک خود رو معرفی کنید. من شاهین شعبانیان هستم، اهل ایران، اهل بندر انزلی. یک دو اینکه ما از یک زبان صحبت میکنیم و شعر میگیم و تاریخ تاجیکستان رو من خیلی دوست میدارم و اینکه تاریخ رو خوب میشناسم. معلم تاریخ بودم سالها، من 37 سال کار شعر و تاریخ میکنم. یک دو اینکه به هر حال فرهنگ تاجیکستان فرهنگ ناتمامی تمام جهان هستش. یعنی کسی که فرهنگ تاجیکستان نشناسه اصلا یعنی از تاریخ چیزی نمیدونه اصلا. ولی داستان اینه که شعر بخونم و برم. من زیاد دکتر سلطانی چیزی که در قلب هست مرحمت با شعر سخن میگه. دکتر سلطانی میدونه من آدم یه مقدار کم حوصله‌ای هستم. ببخشید مشکل من نیست. مدرک مشکل دکترا دادم نیست. بهش. ها بذارید چند تا رباعی یا دو مرحمت. بیتی براتون بخونم. شکستی باز هم من را شکستی، بلورینی و آهن را شکستی. تو باید می شکستی، من شکستم، تو قانون شکستن را شکستی. یکی دیگه. ای اشک به درد خون نداری برگرد، برگرد که آبرو نداری برگرد. در دیده من نماز خون میخوانند، ای اشک اگر وضو نداری برگرد. آخری هم بخونم و برم. میخواهی از این کلبه تارم بروی، این گونه غریب از کنارم بروی. یک لقمه نان هست که با هم بخوریم، امشب به خدا نمیگذارم برم. زنده باشید. باور کنید شما یک نفری هستید که من ساعتاش روزهاش تیار هستم که گوش کنم، حلاوت برم، کیف کنم. و در تاجیکستان میگیم یک حلاوت یعنی کیف، میگیم کیف کردم میگیم، فهمیدید؟ و زنده باشید برادر. لطف دارید. شما که تاجیکستان باشید، شما یک آتشی توی میشوید، چراغی روشن میشوید، فهمیدید؟ یک ستاره توی میشوید، فهمیدید که هر یک کس این سخنان را گوش کرده چی میگن آب میشود. باور کنید زنده و سربلند باشید. سلام و درود برادر گرامی. خیلی ممنون. من رضا سلطانی هستم. خودم شاعر نمیدونم، بعضی موقع‌ها در خلوتم کتاب می‌نویسم یا به قول دوستان هذیان میگم. خب اثرهایی که دارم توی سایت فارسی زبانان گذاشته شدن. کتاب پروانه روی شانه چپ میرقصد، من برده ذهنی نیستم، ایدئالیسم ایرانی، نان و نان خانوادگی و کتاب واقعیت و عصیان و کتاب آخرم که کتاب 4 داستان سورئالیسم، کتاب پوچ مقدس هست که سورئالیسم سیاه هست. سورئالیسم سیاه انسانگرایی است، هومانیسم است. و من دوستان تاجیک که دارم، اول که از اون لهجه زیباتون واقعا لذت میبرم. من دوست دارم ساعت‌ها بایستم و دوستان تاجیک صحبت بکنن. اینقدر شیرین فارسی میگوین، اینقدر شیرین سخن میگوین. یک تسلیت هم عرض کنم بابت روزهایی که در ایران و کشورهای ما هستن. متاسفانه ما همدردیم، همزبانیم و
من یه قطعه کوچیک رو تقدیم میکنم. ما هر جای دنیا باشیم، اگر چه زنده چه مرگ، چه برگردیم از مرگ، من نمیدونم، هر چیزی که باشه، هر چیزی که وجود داشته باشه، باز ما ابراز همدردی خواهیم کرد، چون زبان ما فارسی زبانان انسانیت است که ما رو به هم پیوند میده. به قول در یکی از شعرها خیلی کوتاه میگم: بر قبر ملحدم گر باران شک ببارد، باز با جام جهانم با درد آنها سوگوارن. ما همیشه از خوشی هموطنانمون، هر انسانی خوشحال میشیم، از ناراحتی همزبانامون یا هر انسان دیگه یا هر ظلمی که بشه، قلب ما فارسی زبان‌ها به درد میاد. نمیشه من کسی که ایرانی باشه و از مزدک و بندوز و مانی باشه، این درد و این برابری و این خوشقلبی رو حتما به ارث برده. و خیلی خیلی خوشحالم که با شما آشنا شدم. همین صحبتی که همین که شما میگید ما شیرین صحبت میگید، شما از همه زیباتر سخن میگید. به نظر من زبان شیرین فارسی رو باید از تاجیک ها یاد بگیری. واقعا زیبا میگن، واقعا زیبا سخن میگن. تشکر زیاد. باور کنید زبان پارسی من هم قدر خوب است، چون که من در مکتب زبان روسی در دانشگاه روسی و در روسیه کمی بزرگ شده هستم و در تاجیکستان من 100% میدونم که بسیار مردمی هستند که چه شما گفتید زبان پارسی ادبی با تازه‌تر از من خوبتر حرف زدن میتونن، واژه‌های قدیمی تاجیک یعنی پارسی خوبتر میدونن. اما شما یک چیز خوب قید کردید، مثل چه شاعر بزرگ میگوید: بانی آدم اعضای یکدیگرند، زیافرینش از یک گوهرند، چه یک عضو به در آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. و ما که مردم تاجیکستان چی گپ خبر است در ایران، در افغانستان، البته ما هم یک گوش میدیم، یک حس میکنیم، حسیات داریم و در خرسندی ما خرسند هستیم، در بدبختی ما هم بدبخت هستیم. و ما شما رو برادر به تاجیکستان دعوت میکنیم. مرحمت بمیگم، شما مردی ارزنده هستید، شما هم برادر گرامی مردی ارزنده هستید. من اسم شما رو شاهرخ جان، من یه شاهرخ حکیمپور. آقای حکیمپور گرامی، ماها گاهی اوقات هممون لبخند میزنیم توی خارج زندگی میکنیم، اما باور کنیم پشت این لبخندها نگرانی، ناراحتی، غم، غصه. یک آدمی که عدالت‌خواه باشه و انسانیت درک کنه، بله. همیشه با درد دیگران همزاد پنداری میکنه. خب بله. من میگم که همه مرا با قهقه‌های مستانه میشناسن. همه فکر میکنن قهقه‌های من از روی مستی است، اما خلوتم مرا با ناله های پر از فریاد میشناسد. این رو تقدیم کردم به شما. حالا من در جواب رضا جان، چون خیلی باش رفیقم، جواب این شعرش رو همین الان بدم. مرحبا. همه مرا به خنده های بلند میشناسند، اما بالشم به گریه های بی صدا. زنده باشید. در نزدیکی نوروز است و در تاجیکستان یکی از اشتباه هم نکنم اگر قشنگترین نوروزها جشن میگیرند. و خوب میشید که تاجیکستان یک اگر که ما پیشنهاد کنیم مرکزی نوروز گوییم شود برای مردمان پارسی زبانان و کسی که خواهشمند باشد مرحمت کند. در تاجیکستان ما نوروز خیلی خوب جشن میگیریم، یگان مشکلی نیست. مردم خیلی مهمونواز هستند، مردم افغانستان، مردم ایران. اوخی قشنگی بی اوخی با شما چیز در کار نیست، چخیم تیکت در کار نیست. این همین لباس خودش تیکت است، این همین سخنها خودش تیکت است دیگه. کاش که حکومت جمهوری تاجیکستان یگان برنامه‌های چورابینی‌ها که با پیش ببرن که این همین گونه آدم‌ها را دعوت کنن و یک از شما یک چی بیاموزیم. باعث افتخار ماست. تشکر زیاد برادر گرامی، زنده و سربلند باشید. خیلی خوشحال شدم. خیلی خوشحال شدم. یعنی فکر کنم یکی از زیباترین آشنایی‌های من با شما و دوستان پارسی زبان اینجا بود. واقعا شما همیشه با ما لطف دارید. تشکر زیاد.